ساعت چنده؟ از اون ساعت هم متعادم نومه چقدر بیشه یه در نره یه در کار کنه هیچی ساعت چنده دیگه برای انتهای کار کنم نه یه چی داریم زینه میخواد بکنم و ده از آنم ویدو جایشم با اون رفیق با این رفیق یه چی بی من زندانی زیرین بدبختم شده بیام میره رسا پیش رسو من کوی جرده آن بوده یا به اونه بیزوره تیکنی زینه داره بیرونه در بیرونه در روی به چه سوا شون یاسم سلام سلام زهر مارز کوی جرد رو سپسی بپس بخیر تو کولی نی زیره باید مقبول ساعت هرسی خود بخیالی جردی؟ زینه کوب زینه زن خو میزنه زن خود زن بگه چه؟ خود زن خو میزنه بخیر آدم تو تاثیر رو نمیشنیست ببرنه سر باش داد بحثم خاطر اون چیه؟ سر رو نمیشنی؟ خود چی کنم همون چی کنم؟ قدر چی رو میزنی سی؟ ما اصلا تو نخواستم درست سیاه در رو سپسی کولی جرده هلگه ایرو ساعت چنده؟ و بعد ساعت چنده تو رد نال ها بناره؟ زنی ایک بکو کزه دیه؟ همین چی هستن؟ بخیر بخواه کم بخواه بساره هستن یه چه راستم کنم سلام یه برای شرطا بیشم برای تو زمان سپسی نجاره مدلن سوی راست کنم نمیتونستی خود بیم مخالیم من زنی ما اصلا تو نخواستم مطمئن نخواستم حالا چه نمیسی یه مجبور بدم درک سیاه الان دیسی ای پا زندگی تن کن میخوام همین چی مصطفی سوی گشتری ای پا برو سر هستن ای پا چه راستم کنم سر نه برات برای تیزنو چه راست که بیا با کوچایی کو قنده چیاری اونه چی راست بعض اون درازی برو شد نمیشن چای راست که بیا سیم بس همه چه راست بره چه راست بیا برای تیزنو برای خود بزن چه ای کنی بده یکی چه پاپسین زد بس در بس تابسته است نیره کار کنی دلم خواهد چیزی نیره کار کنی سیده خواب بگو تده مخوش متی خود تده خواب ببره تدار مریم برو مپیل چی نار میداده بگو آه کی هست بگه در زندان مصطفی به جشنی من بسی سوایی کار چی نمی کار کاری ها دم در ببینی بخوز سی خود دراز بود تا کار بدن در بزنی بیا برد همین چی چی کنم؟ چون زمشن دراز چقدر امری داری؟ نه اصلا تو نخواستم بخاطر درست سیاه بخاطر همین درست کار بره صبح زیره باید چیه در بخاطر همین زینه قلعه زیره قلعه چه زیره توشه خواه قرار که موچید چه کنم خود رو پی تو با من رب ماره چشم تو شرطه بشم را تا بخون قشنگ فکر تو من اصلا تو نخواستم دینه زور پدارم تو بی خود چی بودی؟ چه راست کنم بله دیدم چه کنی برو شرطه بشه برو سرم باید دیگه هر چه بیریم شوی تمام رو بخواه بدو تو کم زمان درستی بگو برای سرم کم زمان درستی کن دل میخوام هایی چه ساپسی برو باید سی خوش شده میشم برو سرم برو سرم هایی مصطفی سرای جرد کار نکنه هایی سیمو نه چی نه زمان درستی باشه چه راستی برو سرم
خواهش داشته خواه بریزم نه با کار بگیم کار میگیم بسر پولی بیار باورت دیدی ایگو زنم به چون که دار بره سر یه سی خوش بیشتر جرم زینه سامونی برس ایگو بره سرم پس بوله چه راستی ارجه چه راستی نکنی برای راست نیست تو کور بید بعد از دوزی نکن کور بید برسر ارجه چه راستی همه از اون جازی کنی نه چی میدونی؟ چی میدونی شما؟ خیلی رازی چی میدونی؟ تو برای کار کتا میگم میخوامش نه برای ایگو بره سرم برای که چه؟ برس سرم برس سرم نه بتره سرم وای چی میدونی؟ تا بسیزه اون جازی کنی برم بشته بشه خوبی بود تو خوبی ولی چه؟ چه خوب؟ ولی که چه؟ بسرم میخوای دست رازی نکن بیتا بسرم دست رازی نکن یه ده چی میدونی؟ هم دست رازه هم زمون درازه تو چی کار میکنی؟ کار اینم میخواد چی میدونی؟ چی میدونی؟ کار کنی از اون چه گرفت نه چی میدونی شما مثلا؟ یا خود چون نمیشه بید همون که خود خورسیش مکمل خواست میشه تو از اون رو داشتم اون تو دو کار نکنی وقتی خوش بش نیا کار نکنی کار من اصلا زندگی چی نار خوش بش نیا کار نکنی من بود چرا؟ سیاتون نگو کوچه هر دو بردم مهم نیست، مهم نیست. وسطی شام مهم نیست چه مهم نیم؟ زیرم زمان درازه نه ما یه چی راست نبرم دو نه یه چه راست کسی نه خیلی هیچ یه چه راست کسیش تا بخوره کوه بی راست کنسی اصلا کوه ما برسه قسم ما توی داریم چی چی توی تو خوبی یا برای اونا خوب بیا چی توی خوبی هدیه بسونی بسونش کار میکنی اما خوش بش نیا کار میکنی چی کار سی خود کار کن من اصلا سه کار کنم سیز چه خود چشش نیا هیچی بی به ما برسه سر دنده ما بسیار رو میخوام این زمان درازه زندرازه که کار کن زندرازه نره خوش کار بش نیا کار کنه نکنی روستا بسه ما برسه سوایی را بای دیدم بتیان جشتن یا تازه برا تو چهی ببینه نبه خوش بش نیا استی برسن برای تیزنم برای خود بزن اوزه نمی کاری تا پسی را بس دیم بیا بسونی دیم را یه بزنش کن در همسایه فهمیز آبرو مورد مو ایز نبات کردم همه داری بری مو پیچی نارم همین کی هست خوش بش نیا دا خوش بش نیا بس چی نشسته بیا بسونش من نه تو داشتم نه زندگی داشتم تا پسی بیا بسونش چی چه راست مخلو بی قند نارم چه نارم خود چه گره همه چه کنه با کیاره داشت خوش برسه کار من خوش بش نیا شبت ببره سرام مثل کارشی تو بلد چی چه خواه تدارت بسون میره ببره تا سرام سنم کم سر سیاه کنی از آن دوازده من نیره چی دار نیچ تسخیر خود خیلی دارت بسون اکرم چند زندگی کن من رب دار او تا بخواه بدش کن خود دونی با توی کم سر سیاه کنی از خب آن بریس به ندقه مغزی خوبی خیلی کنی خود دونی با توی من ربطی دار زندگی صرف خواه بله سرم شبت سر بشه سرام اگر رو میری دونی چه دیگه بادش گوی نخوی که صافه بله بده شبت بشه بله سر کار بله بیکار خوری خوصی از آن مثلا ایگو خرجی خواهم چطوری زندگی کنه با تو؟ بله از این خمه نه بعد شده روستا پسی یا بخوای یا جشنه نیرونه دارم زندگی دارم زینه و خاطرم و درد رو درد هم طوری نیست هم تو بساز ده هر روز این باشی ساز و پدت سرش کنم هم طوری نیست بساز همه رسته کار خدا چه نه خود زینه بستم رو سرم همه چی کنم داره یه جا جوری مجبور یه جا به جوری بره خب ما شی بود خب چطور سرد کن نه سب کن وقت نزنی بین من سیاه تو من کوشه نه کارکنه نه تری هیچی ارزه هیچ کار نه خوب بوزینه که برای نده تا خوب بودن تو در یا سیاه بیا وازی دلم سیاه بابا سرم تو دیس رفت نه چه اتاق این چه اتاق ایگو همه دارم بس گوی نخوی اصلا ما سیاه نکن تسخیر خودم هی برای میگه اونه بجو زینه همه اون است در سر خواه من نیخوام خودشون با اون زندگی خوش خب برای سرم دباسته زرد شده که زرد رک مار من سر دارم بین ما هر ولی چه است؟ بله
میگم اصلا کار مو خوش به زینه میاد من داغش می باید نامه تمام ریخته جونه داغش بیخته ساعت یازی بسرم داری بیش میری داری بیش و تو رد نه نه باید انداش تاثیر دیو نه ما هیچ همیشه بسونش الان چه میشه ببر تو باش بساز تا هم بساز مو بریزم نه ایگو کار نیکنه ایگو چی دوست نیکنه ندارم. ایگو کرانشینی زینه آدم در من دوست ندارم نه ما همون اول یک دونه خواستم تو وزور بموسنیم هیگای دوار خویه همی هلا خوه همی هلا خوه تو باش نیست آبره بسون حتی کار کنی فلکتی خیلی تو ما دشه خمه بعد دخت چردم ما همون اول یک دونه خواستم هیگای دوی نبسو ما گوییم بیسی بره بسونش الان یه همونه زنده ما نه نه خوشی داریم نه زندگی داریم نه زینه خوی دارم تو کوتا بیو تیچ مو کوتاه بیام مو بریزم تو کوتا بیو مو بریزم زشته هر روز شاتون رو کوچه بین مردم خیلی قشنگ زندگی کنید مثل مردم یه باید یاد بسونم من میخوام ما اول یک دونه خواستم کار بکن قشنگ زندگی کنید هونه تنیه هونه بجو زینه هر آدم هوش اما تو من رد دارم یه من هونه اول یک بجو دونه هونه خواهم خواستم برای جاده سخود برسه کار تم نه این زینه چی دو حرف زنه حرف زنه پام ما همون اول نه یک کار دونه خواستم تو کنی وزور چون بموسنیم سابسنه بیدو ایجاده باید رتیل سوام خیدونی و کافی شاب به باید دیدم ما اصلا تو نخواستم تو خود گوی با همه چیز سازم ما خود نمی با همه چیز سازم نه ببره دیزم خود من نگویم امروز با همه سازم همه سازم ما اصلا امروز اول تر نخواستم خود گوی با همه چیز سازم الان که تو خودگویی با همه چی سازم خودت بساز تا یعنی خب بساز زیره بکنه سرم خود بساز زیره بجه من زینه بیدارم نباشی نجارم برای سب کن تا یه هونه بجوره نه من نه اونه چی نمیجورم من اونه چی نجورم خب زینه رو تو هم میخواد اما نیجوری؟ نه اطلاع رو زر باشم من رد ندارم ما همون اول یک دونه خواستم دیگه یکی تلاقش بیاست که خونه نیخه آخرش؟ نه واسه اون زینه خوش وضعش خوبه من باقول من خود خوی هم خوش باید کار کنی تا کار نکنی بیکار کار سرش بله نکنم میره مثل اون کار طرف میکنم ویدیو گرد زینه هنداغ دلش ریگو خرجی خیر کوری بیاری میمونی گرتون من رفت ندارم من بله اصلا یعنی یه زن قدی بیاری تو زشت سیم خود زفتش تو خود به زور داشتم خود از زفتش خب برای سرت از رفتم برای سرت نه اصلا نبود تا زفتم حالا من تنیه چیه حالا میزنی فعلا سرت بی سر خواه کن برسی خود چه صافه برای سرت برای نبینه بهت تا سر کن برای ویدیو رو پسی بای کورل بای دواره رو پسی تا مقدم سر برو کار رفت ندارم برای سر برای اموان ایا بار نمیری پاتش کنم برای سر تا سر کن بله تو گوی حالا از بچه سرچگاتون رو به پر رو میده نه کاری کنه نه هیچی اصلا معلومه کاری سنه درآمدش کنه چی کنه خودتو تازه کنه کافشم میاد تا شو هم یا غذا بیاستیم بله بیاستیم کولی بیارم راضی داریم فهمش بگو به سو بیا تا من راست خب برش نگم تو به سو بیا تا من راست کنم بابا کوری بیارم خب چی گم مرد میره هرچی به زشت سیاتون به سرم خدا زشت دست تو چی کنیم تو بگو هر من دم چی پرسم میکنید ایگون مریم یزدان چشونه هر رو جده که سیاهشون یا اون کوچه با ایمان تو چی چه جرازت خود به نظر ما چی کنیم من هم با کی بود ریم نیست جا من خود چی کنی خود یه کاری سیما بود ما اون انجام بید من گفتم حتی اگه دیشی آردی زنده سوی گویا آبرود نره خب من میگم طلا خود دیشه کار میکنن طلا خب سر کنم کورو که خودمون هرچی داشتیم دیگه که خوریمش اما کی بود تا یه هم کافی کاری گیرش بیا برسه یه کاری سربش کو نه این از باید کمون شدی میتونه چم هشتم حالا ایتون نوبی نه از این خبره نیست حالا فعلا کار نیست غلط چه؟ انه تر نه خیرم انه تر زن کنه غلط چیزی نیستی چنو زشت نیبود زشت نیست زشت نیست که تو تکر زالی رو صفحه میتو بخوی زشت نیست رو کار نیست زشت کار نیست همه هستیست بلا برای زنده شکرش بزنم خستم چی دم عیم تا دی خواهی چیزی بگی تا سر کن تهی خمویت که نون بخواد تا امر جای سر کار زشت خوب هی بین مردان سیات ندروری